آقای هنس، ما معمولاً از دوستانمون سوال میکنیم چی شد که علاقمند شدید به زبان فارسی؟ ببینید این داستان طولانیه. از کجا شروع کنم؟ مادرم در ایران زندگی میکرد و به خاطر اینکه پدر بزرگم تو همین مدرسه تدریس میکرد. خب وقتی که بچه بودم مادرم همیشه راجع به ایران تعریف میکرد و این آرزو در وجودم بزرگتر و بزرگتر شد. میخوام ایران یک بار از نزدیک ببینم. خب و در نهایت